حمله هوایی به پایگاه سپاه قدس در سوریه. هشدار بی سابقه وزیر دفاع اسرائیل به جمهوری اسلامی. انفجار مین در سر پل ذهاب قربانی گرفت. خطر شکستن سیلبندهای کرخه. آژیر خطر در غرب تهران. نگرانی شهروندان، سردرگمی مسئولان. درود همراهان. ضمن قدردانی از اینکه ما را انتخاب کردید، لطفاً ما را دنبال کنید. لایک های شما به بهتر دیده شدن این ویدیو کمک می کند. توجه شما را به ادامه این خبر دعوت می کنیم. دو منبع خبری سوری گفتند اسرائیل برای جلوگیری از تکمیل پایگاه موشکی سپاه به این پایگاه حمله کرد. روزنامه جرزان پست چاپ اسرائیل روز یک شنبه به نقل از دو منبع خبری محلی سوری گزارش داد که یک حمله هوایی به پایگاه نیروی قدس سپاه پاسداران در شرق سوریه و نزدیکی مرز عراق رخ داده است. به نوشته این روزنامه، به نقل از منابع سوری، پایگاه امام علی در نزدیکی ابو کمال که برای استفاده سپاه قدس و شبه نظامیان آن از سال گذشته در دست احداث بوده است، مورد حمله قرار گرفته است. در جریان این حمله هوایی که خبرگزاری‌های محلی چون دیرارزور 24 آن را گزارش دادند، حداقل 15 انفجار به گوش رسید. این تارنما گفت که انفجارها باعث کشته شدن نیروهای سپاه قدس و شبه نظامیان عراقی، سوریه، افغانستانی و لبنانی آنها نشده است. اما به نظر می‌رسد که به انهدام تجهیزات ساختمان‌سازی و حفر تونل منجر شده و روند تکمیل آن پایگاه راهبردی سپاه قدس را بار دیگر با اختلال مواجه کرده است. خبرگزاری‌های بین‌المللی و مقام‌های رسمی اسرائیل در این زمینه چیزی نگفتند، اما روزنامه جرزرن پست نوشت اگر این حمله واقعاً اتفاق افتاده باشد و اسرائیل در پس آن باشد، این نهمین حمله هوایی اسرائیل در خاک سوریه از آغاز این ماه است. در صورت صحت داشتن خبر، به نظر می‌رسد که همچون حملات هوایی پیشین نیروی هوایی اسرائیل به این منطقه از خاک سوریه، در این حمله نیز از جنگنده‌های رادارگریز F-35I ادیر، این نیرو که در خدمت دو اسکاندار 116 و 140 در پایگاه هوایی نواتیم هستند، استفاده شده است. علت استفاده از این جنگنده‌ها در این بخش از خاک سوریه، قابلیت رادارگریزی آنها برای عبور از فراز نوار مرزی عراق و سوریه بدون شناسایی شدن توسط رادارهای هشدار زودهنگام ارتش عراق و سایر کشورهای منطقه است. نبود سامانه‌های شناسایی و جاسوسی ارتش روسیه در این بخش از سوریه نیز، خطر افشای اطلاعات مربوط به سطح قطع راداری کم RCS این جنگنده‌ها را به همراه ندارد و به همین دلیل نیروی هوایی اسرائیل آزادانه و بدون نگرانی از این جنگنده‌ها در حالت رادارگریز استفاده می‌کند. پایگاه امام علی سپاه قدس که کار ساخت آن در سال 1398 آغاز شده است، دارای مجموعه تونل هایی است که با رویکرد پدافند غیر عامل امکان محافظت از تجهیزات، تسلیحات و به خصوص موشک های بالستیک سپاه قدس را در برابر حملات هوایی جنگنده های اسرائیل فراهم خواهد کرد. ناتوانی نیروی هوافضای سپاه پاسداران در اعزام و استقرار سامانه های پدافند موشکی برای دفاع از این پایگاه و تاسیسات آن در برابر حملات نیروی هوایی اسرائیل، ساخت تاسیسات زیرزمینی را برای محافظت از تجهیزات و تسلیحات سپاه در این منطقه در برابر حملات هوایی اسرائیل ضروری کرده است. به همین دلیل است که نیروی هوایی اسرائیل در دو سال اخیر در چندین نوبت این پایگاه و تأسیسات در دست ساخت و نیز تجهیزات مورد استفاده برای حفر تونل را مورد حمله قرار داده است تا روند تکمیل این پایگاه را مدام به تأخیر بیندازد و با مشکل مواجه کند. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل در مصاحبه با یک شبکه تلویزیونی مصری هشدار داد که در صورت ادامه ماجراجویی‌های اتمی رژیم ایران و تهدیدهای حزب الله، کشورش دست به اقدام نظامی علیه آنها خواهد زد. وزیر دفاع اسرائیل تأکید کرد که کشورش امکان اتخاذ تدابیر ضروری علیه برنامه اتمی رژیم ایران را دارد و پشتیبانی ایران از حزب الله لبنان و حوثی‌های یمن نیز نیازمند واکنش و اقدام نظامی است. او از رژیم اسلامی ایران به عنوان یک حکومت بنیادگرا یاد کرد که قصد دارد با تولید سلاح اتمی دامنه نفوذ خود را در خاورمیانه گسترش دهد. گانتز ابراز امیدواری کرد که مردم ایران نگرانی‌های اسرائیل و دیگر کشورهای منطقه را در خصوص تهدیدهای تهران درک کنند. او گفت شهروندان ایران شایسته یک زندگی عادی و انسانی هستند. وزیر دفاع اسرائیل همچنین گفت که جنگ آینده علیه تهران شامل حزب الله نیز خواهد شد. وی گفت در صورت وقوع جنگ، اسرائیل انبارهای موشک‌های حزب الله را که در مناطق غیر نظامی احداث شده‌اند هدف قرار خواهد داد. این مقام اسرائیلی با استناد به اطلاعات دولت اسرائیل تأکید کرد
حزب الله موشک‌های خود را در مناطق غیر نظامی ذخیره و به این ترتیب از غیر نظامیان لبنان به عنوان سپر انسانی استفاده کرده است. او گفت که اسرائیل نهایتاً چاره‌ای جز از میان بردن این ذخایر ندارد. گانتز با اشاره به انفجار هزاران کیلوگرم نیترات آمونیوم انبار شده در بندر بیروت در اوت سال گذشته افزود که پنهان کردن سلاح و مواد انفجاری در میان غیر نظامیان شیوه رایج حزب الله لبنان است. رئیس ستاد ارتش اسرائیل گفته در مقابله با محور شیعی از حکومت ایران تا نیروهای نیابتی در عراق، سوریه و لبنان، یک ائتلاف منطقه‌ای قوی از یونان، قبرس، مصر، اردن و کشورهای عرب حوزه خلیج فارس ایجاد شده و اسرائیل در داخل این ائتلاف است. ای افزود تمام دشمنان ما در محور شیعی در نتیجه وضعیت اقتصادی و نیز ناامیدی گسترده در جوامعشان به دلیل نحوه بد اداره کشورهایشان در تنگنای عمیقی هستند. این مقام ارتش اسرائیل افزود نیروهای محور شیعی در داخل سوریه به دلیل حملات مداوم ما کند شدند، اما موقعیت گیری تمام نشده، از این رو فعالیت‌های ما ادامه می‌یابند. وی در ادامه با متهم کردن رژیم ایران به تلاش برای دستیابی به سلاح هسته‌ای گفت من به ارتش اسرائیل دستور دادم که علاوه بر نقشه‌های عملیاتی که تدارک دیدند چند نقشه عملیاتی دیگر نیز آماده کنند. رئیس ستاد ارتش اسرائیل با لحنی تند گفت که او فرمان لازم را در این زمینه به ارتش داده است و هرگاه دولت دستور دهد وارد عمل خواهد شد. در اثر انفجار مین در مناطق مرزی شهرستان سرپل ذهاب از توابع استان کرمانشاه یک جوان از ناحیه پاقت اوس شد. عصر روز یک شنبه 31 ژانویه 2021 در اثر انفجار یک قبض مین به جای مانده از جنگ 8 ساله ایران و عراق در شهرستان سرپل ذهاب یک جوان با هویت سامان رضایی از ناحیه پاقت اوس شد. بر اساس این گزارش این شهروند کرد در حین چرای دام دچار این حادثه شد و جهت مداوا به مراکز درمانی شهرستان کرمانشاه منتقل شد. مین‌های بر جای مانده از دوران جنگ همه ساله موجب مرگ و مصدومیت تعدادی از شهروندان ایرانی در مناطق مرزی می‌شود. در حدود 42000 کیلومتر مربع از اراضی ایران آلوده به مین‌های به جا مانده و عمل نکرده جنگ ایران و عراق است. دولت ایران نیز همچنان به تولید و کاشت مین‌های ضد نفر ادامه می‌دهد و برخلاف مقابله به نامه‌های بین‌المللی معتقد است استفاده از این مین‌ها تنها راه مؤثر برای تأمین امنیت مرزهای طولانی این کشور است. بر همین اساس بخش‌هایی از مرزهای ایران با افغانستان، پاکستان و عراق مین‌گذاری شده است. در جریان درگیری‌های دهه 1360 در کردستان بسیاری از اراضی منطقه مین‌گذاری شدند. فرماندار دشت آزادگان با اشاره به عدم لایروبی رودخانه کرخه در 25 سال گذشته از احتمال شکست شدن سیلبندها در این منطقه خبر داد و گفت سیلبندهای کرخه به یک موبند است. حمید سیلاوی با تأکید بر لزوم لایروبی رودخانه کرخه در گفتگو با ایسنا گفت تقریبا 92% سیلبندها ترمیم شدند، اما با توجه به اینکه ترمیم سیلبندها به صورت اساسی انجام نشده و از طرفی کشاورزان نیز برخی سیلبندها را شکافته و برای آبرسانی به مزارع خود لوله گذاری کردند، به محض افزایش دبی رودخانه کرخه ممکن است سیلبندها مجددا شکسته شوند. به گفته فرماندار شهرستان دشت آزادگان 25 سال است که رودخانه کرخه در مقطع حمیدیه تا هورالعظیم لایروبی نشده است. حمید سیلاوی گفته است با پیگیری‌های انجام شده و در پی سیل‌های سال گذشته در خوزستان فعلاً بخش‌های خطرناک رودخانه لایروبی شدند. در حال حاضر دبی رودخانه کرخه 120 تا 150 متر مکعب بر ثانیه است و سیلبندها در برابر دبی تا 500 مکعب بر ثانیه مقاوم هستند. دبی در منابع آب به حجم آب جابجا شده از یک مقطع مشخص، رودخانه، کانال آب، دریچه سد و یا لوله در مدت زمان مشخص گفته می‌شود. حمید سیلاوی گفته است برای پیشگیری از خطرات احتمالی و طغیان رودخانه باید ترمیم سیلبندها، لایروبی رودخانه کرخه و احیای سیلبرها در اولویت قرار بگیرد. زنجیره تناقض‌گویی مسئولان درباره علت به صدا درآمدن آژیر خطر در غرب پایتخت همچنان ادامه دارد. تاکنون روایت‌های رسمی یکسان و قانع کننده نبودند و به مسائلی مانند اختلال در پرواز هواپیماها پاسخ ندادند. نیمه شب جمعه و در دقایق ابتدایی بامداد شنبه 11 بهمن صدای آژیر خطر در برخی مناطق غرب تهران شنیده شد که مسئولان تاکنون درباره علت آن و مسائلی که در ارتباط با این موضوع مطرح شده توضیح قانع کننده ای ارائه نکردند. روایتی که تاکنون توسط برخی مسئولان با تفاوت‌های تکرار شده را نخستین بار حمید رضا گودرزی معاون امنیتی استانداری تهران در گفتگو با برخی رسانه‌های داخلی مطرح کرد.
او گفته است که بر اثر اتصال برق و اختلال در سیستم هشدار یکی از سازمان‌هایی که در شهرک آزمایش قرار دارد، صدای آژیر بلند شده که بعد از چند دقیقه نیز قطع شد. از اینکه صبورانه تا انتهای ویدیو ما را دنبال کردید سپاسگزارم. تا خبرهای بعدی، خدا نگهدار.